چینه چینه تمانه رودخانه آب روانه. مقاومت نکنه. یه بوس دادم برو. تا یعنی یه بوس نباید بده. نمیخوای. تا اصلا آدم نیست. بیا. باش بیا برو. کمکم کن کمکم کن نظر اینجا بمونم تا بپوسم. این شعر رو من برای تاها خوندم. گفت که تاها اسیرم. گفت به کی داری میگی؟ من گلوم درد میکنه، من آقا میکروب گرفتم، میخوام استراحت بکنم. الان از پارسال تا حالا این آقا میکروب اومده، اینا میگن ما آقا میکروب. هر وقت میگن بیا یه ذره کار، ما آقا میکروب دارم، گلوم درد میکنه. بجاش میدونی چی رو از دست میده؟ بجاش بیچاره رفت زیر خاک، بجاش اینو از دست میده. فشنگ فروت. من میام اینجا. بفرمایید. جاتون خالی. میدونی مزه چی میده؟ مزه نارنگی و پرتقال میده. خیلی هم جالب. امسال این مرغا اومدن پیله کردن به این، میرفتن روش نک میزدن، این میوهشو مینداختن پایین. و من میخواستم اینو جابجا کنم ببرم اونور که هنوزم فرصت نکردم، و چون هوا گرمه دیگه هم از این به بعدم بهش دست نمیزنم تا 20 روز دیگه هوا خنک بشه. به خاطر همونه که براش قیم درست حسابی نزدم. میخوام ببرم اونجا اینطوری گنبدی درست کنم شیک و مجلسی. خب من یه خورده از این علف بلفا بریزم این حیوانات جنگلی بخورن، بریم بعد بخوام یه چیز باحال نشونتون بدم. یک چیز خیلی جالب اونجا من دارم، چند روز به عشق شما اونو نگه داشتم، میخوام به شما نشون بدم. بیا بریم. جوجه بی یه قوقلی بکن. بگو بیایید. آفرین. هوا گرمه، اینا تو آفتاب وا نمیستن برای خوردن علف. من این علف ها رو همونجا یک کپه میکنم، رو هم دیگه انباشته میکنم. بعد این علف ها کم کم تبدیل به کمپوست میشه، توش پر حشره میشه، کرم میشه. اینا اون کرم و حشره ها رو میان میکنن، ناخون میزنن، بازی میکنن، حسابی حال میکنن. در کل این علف ها اگه نباشه اینا اینجوری دبرس میشن، ناراحت میشن. بریم ماهی ها منتظرن، گرسنه‌ان، میگن آب. بریم. ماهی عاشق اون آبشاره. با اون کار آب خنک میشه، اکسیژن دهی میشه. وقتی اکسیژن آب بیشتر بشه میان غذا میخورن. وقتی غذا بخورن تفلی میشن. وقتی تفلی میشن منم اینا رو مورد عنایت قرار میدم.
آدم وقت آزاد داشته باشه اینجا برای خودش یک ساعت 2 ساعتی بگیره بخوابه. همین که اینجا میشونه هم خوابم میگیره. بریم کلبه اونجا کار داریم. بریم. نگو نمیای. الان دیگه وقتی شوهر کردنمه. بعد از اینکه درخواست شوهر کردم الان میخوام شما رو با یک حرکت خواستگار زنون شگفت زده کنم. مینال بلبل چرا دیر آمدی میمست بلبل، منم دیر آمدم تقصیر نداشتم، آدم دیگری بوم فرصت نداشتم. جان می تو به جان می تو به تو گوشه بشر به من جان می تو به چی رسوایی امی سر به من جان می تو به همتی همرا بدن می همرا غران کن، همتی همرا بدن می همرا غران کن. چین تو مانه رتخن ابروانه چین تو مانه نمک دانی تو استن بادانی تو تازه بیچم خیار سردراره تازه بیچم خربزه ای چقدر بامزه. در قسمت قبل به شما گفته بودم که اگر کسی بخواد یه هندونه ای رو بذاره که 1-2 ماه بیشتر بمونه حتما باید از این هندونه های سیاه باشه، پوستش سبز باشه، این شکلی باشه. اینا دیرتر میرسن. کشاورزا اینا رو میکارن. یه مدل دیگه هم از توش زرده، اونا باز از این بیشتر میمونه. کشاورزا اینو میکارن بعد با این جود و دستگاه و اینا میبندن بالا پشت بوم. اگر یه چند تا نوه عوضی نداشته باشین که بره بالا پشت بوم و هندوانه رو بخوره مثل ما که این کارا رو میکردیم اون موقع، او هندوانه میمونه تا شب یلدا. هواش داره میارن میشکنن، 4 تاش خراب در میاد، 2 تاش خوب در میاد، یکی شیرین غنده. خلاصه همون خاطره شب یلداه. اون موقع شب یلدا این شکلی نبود که. اون موقع ما شب یلدا که میشد تو خونه پدر بزرگ من اصلا یه پروسه بسیار طولانی بود که خوراکی های شب یلدا رو تهیه بکنن. هر کسی از یه سنب و سوراخ یه چیز قایم کرده بود اونو در می آورد. یکی یه مش پسته می آورد، یکی یه مش بادوم می آورد، یکی مثلا تابستون آلو خوش کرده بود اونو می آورد. هر که هر چیزی داشت. یکی میرفت جنگل ازگل می آورد. از این ازگل کوچیکا الان تو خونه های گیلان همه جا هست. اون موقع تو خونه ها نبود، توی باغ و بجار و توی جنگل بنگلا بود. تو دامنه کوه اونورا میرفتن می آوردن. مثلا 2-3 تا مردای خونه میرفتن دنبال اون، یکی میرفت دنبال هندونه. خلاصه یکی میرفت شکار مرغابی. پدر بزرگ من میرفت غاز می آورد. پدر بزرگ من اسلحه شو بر می داشت، اسلحه شکاری. ما بچه‌هاش عشق میکردیم. یه کمد داشت، اسلحه و مهماتش توی اون کمد بود. من اگه بهتون بگم من توی اون کمد میخوابیدم فکر کنید که من دروغ میگم، ولی دروغ نمیگم. من واقعا اینقدر عاشق اون اسلحه اینجوری دراز داشت. یه دونه لوله داشت، تکلول بهش میگفتن. اینو فشنگ از این فشنگای برنجی داشت. چه حالی من میکردم، میرفتم با این دست میزدم. خلاصه هیچی. اون آقا میرفت برای ما غاز می آورد. مادر بزرگ با میستاد برای ما با این از این چیزا. مینا داره الان، اینا از اینا مینا با این میگم مینا. مادر بزرگ با این اینجوری میکرد، مشت سنگ بر میداشت، گردو رو میسابید، فسنجون درست میکرد. جای شما خالی، جای شما خالی. آخه چه خاطره ای بود، چه خاطراتی بود.
20 نفر 30 نفر اصلا شمارشی نبود که شمارشی نبود عموها عمه ها پسر عمو پسر عمه اصلا بیا بسر بیا شربته نونه داریم بابا جان تفنگ چخماخی مینال بلبل چرا دیر آمدی میمست بلبل منم دیر آمدم تقصیر نداشتم آدم دیگری بوم فرصت نداشتم جان میتوبه جان میتوبه تو بشر به مای جان میتوبه چی رسوایی همی سر به مه جان میتوبه همتی همرا بدن می همرا قهرن کرد همتی همرا بدن می همرا قهرن کرد چینه تمانه رودخانه آب روانه چینه تمانه رودخانه آب روانه تازه بیچم خربزه ای چقدر بامزه تازه بیچم خیار سر دراره یا ماما جان مزه بهاره بابا چقدر لجبازه چقدر لجوجه این کوچولو هم باره خب دوباره میریم سراغ چی؟ جان میتوبه جان میتوبه خوش بخندی بسر منم دوست دارم بخندی دیگه بابا شما هم بخندین حال کنین کیفشو ببرین ای بابا اینم از این همسر بنده از اون جایی که وسواسی تشریف داره اینا وقتی که از فروشگاه میاد وای میسته اینا رو قشنگ میشوره اینا رو سنگشور میکنه بعد میذاره توی آفتاب 3 روز دیگه دهن ما رو سرویس میکنه اینا رو خشک میکنه میریزه اون تو به این دلیل من یک ضرب میریزم همه ادویجات این چیزای خوراکی ما این شکلیه اما شما اینو قبلش سنگشور کنید بعد بردارید بریزید این تو و این شما رو نجات میده توی این گرما این شما رو نجات میده همین شما رو نجات میده و مابقی اون هندونه رو که من اینجوری کردم خش کردم اون خش میگم جوجه ها که اگه اونا هم نخورن این گرما اونا رو میکشه هلاک میکنه اینجا خیلی گرمه اینجا واقعا گرمه و اگه من این هندونه رو پوست هندونه رو به اونا ندم باید بهشون دارو بدم ویتامین سی بدم چون که دوست دارم مرغای منم ارگانیک باشن چون ته ماجرا من اونا رو میخورم همه رو من میخورم پسر گل خوشگله پسر گل بفرما همسر گلم بفرما اینم برای خودم گلم بفرمایم خیلی خوشگلم بفرمایم شما هم بفرمایید
شما هم بفرمایید به سلامتی. بیا بیا بیا. بیا بابا هندونه بخورین، هندونه ای بخورین، هندونه رو بخورین. بیا بیا اردکا. خب حالا متوجه شدید چرا باید به قطعات ریز ریز تقسیم کنیم و براشون بریزیم که همه با هم هر کدوم یه تیکه هم بخورن براشون بریزیم، اما باید به همه تون برسیم.